سیرامون رو ریز خورد کردیم. حالا اضافه میکنیم به پیازامون که طلایی شده. یه مقدار که سیرمونم تف خورد، حالا ادویه ها رو اضافه میکنیم. یکم بعد رب رو اضافه میکنیم. یکم که ربمون تفت بود، حالا اون گوجه‌هایی رو که خورد کرده بودیم رو اضافه میکنیم. من با مخروطکن گوجه‌ها رو ملح کردم، میتونین رنده هم بکنیم. مقداری نمک اضافه میکنیم. در حد نصف لیوانم آب اضافه میکنیم. میذاریم بپزه. حالا سسمون رو بهش اضافه میکنیم. یه مقدار دیگه هم نمک اضافه میکنیم. دیگه میذاریم تا بجوشه، پخته بشه. حدود نیم ساعت زمان میبره تا این آماده بشه. غذامون آماده است که حالا زیرش رو خاموش میکنیم، ببینیم که بکشیم. یه مقدار روغن رو داغ میکنیم، نعناهامون رو اضافه میکنیم بهش.
برای روی غذا. همین که کف کرد دیگه خاموشش میکنم.